Hey guys, this is Peyman Omidi. Today I'm gonna show you how to make an electric lead guitar with power synth, very powerful synth from Melda Production. سلام، پیمان امیدی هستم. امروز با شما هستم و میخوام آموزش ساخت صدای لید گیتار الکتریک رو با سینتزایزر فوق العاده پاور سینت به شما نشون بدم. At first you have to turn on oscillator 1 and press cube to go with shapes. You know, here I'm going with shapes. I need a triangle. Yeah, listen this. اولین کاری که باید بکنید اینه که اسیلیتور رو یک برید. همونطور که در آموزش قبلی هم گفتم، اسیلیتور رو یک همیشه صورت دیفالت روشن هست و یک ترایانگل اجازه بدید داشته باشه به صورت ویو فرم اولیه یا همون منبع اولیه تولید صدا. Next, go to oscillator 2 and turn it on. خب در گام دوم با اسیلیتور 2 برید و اون رو روشن کنید. Then press cube. این کلید کیوب رو فشار بدید and add another sine power و ویو شیپ خودتون رو به این شکل طراحی کنید. همونطور که میبینید این صدا خیلی همپوشانی دارند، بنابراین چند سنت این رو تغییر بدید. As you see, there is a very phase effect and I have to change the sound to listen more, you know, fatter. Next, go to FX port panel. Add distortion. بعد به منوی FX برید. همونطور که میبینید منوی FX هم همیشه روشن هست. یه دونه دیستورشن اضافه کنید. You see there is a huge change in sound. همونطور که میبینید یک تغییر خیلی بزرگ در صدا انجام شده. Go to modulator 1 and 1. Click on this. Change the speed to this one. Then press mode 1. به ماژولیتور 1 برید و مود 1 رو فشار بدید. این تغییر رو ایجاد کنید. Then add a modulator. Here you see drive. درایو رو اینجا اضافه کنید به ماژولیتور لیست ماژولیتور. همونطور که میبینید داره منوی درایو رو تغییر میده و let me take this one. Okay, add another you know, delay on this one. Let me choose preset pinpoint. یه دیلی اضافه کنید از این منوی افکت و همون pinpoint reverb رو اضافه کنید برای فعلا سرعت کار. As you see, this is pinpoint delay. Pinpoint delay works like pinpoint ball. Go left, then right, left, right, left, right. pinpoint delay در واقع اسمش همون از ماهیت صدایش گرفته شده. در واقع صدای شما رو به left و right میبره، مثل توپ پینگ که میره میاد میره میاد. Then add some auto pan to add more 3D. بعد یک auto pan اضافه کنید منتها با این حالت. So you see here. Now play this one. You see. حالا پخش میکنیم. من کلید دو سول رو میگیرم و از اون ور با نوتای دو ر دیز یا دو و می بمول، چون گام دو مینور هست بهتره این می بمول گفته بشه، دو و می بمول نوازندگی انجام میدم. I hope you enjoy and learn how to make electric guitar sound with power synth. Very powerful synth, very handy. امیدوارم از دیدن آموزش ساخت لید گیتار الکتریک لذت برده باشید توسط پاور سینت، یک سینت فوق العاده جدید و فوق العاده کارآمد. پیمان امیدی هستم. تا درود دیگر، بدرود.